This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 107. مگر، چرا، بله. 1. مگر دیشب خوابتان برد؟ 2. بله. 3. او مگر از حرف من خنده‌اش گرفت؟ 4. نه. 5. تو مگر چتر با خودت نمیبری؟ 6. چرا؟ 7. شما مگر گرسنتون نیست؟ 8. نه. 9. او مگر اسم من یادش میاد؟ 10. بله. 11. مگر از این فیلم خوشتان نیامد؟ 12. چرا؟ 13. مگر در این هوای سرد شما سردتان نمی شود؟ 14. نه. 15. اونا مگه از کارهای من حسشون گرفته؟ 16. بله. 17. آنها مگر کشورشان را دوست ندارند؟ 18. چرا؟ 19. شما مگر از آدم منافق بدتان نمی آید؟ 20. چرا؟